کل بیماری های عالم 4 تا علت داره. 4 علت فیزیکی و جسمی و خلطی و یه دونه علت متافیزیکی و ماورایی. حالا کلیشو عرض میکنم. همه این 5 علت رو سرکه میشکنه، تحلیل میبره و اصلاح میکنه. مگه داریم داروی گیاهی به این حرفه‌ای گری؟ توی این ویدیو میخوام مفصلا در مورد جناب سرکه صحبت بکنم برات، کلی تکنیک ها و روش های جذاب درجه 1 ازش برات بگم و آخر ویدیو هم میخوام یه تکنیک حرفه‌ای پاکسازی پوست با همین جناب سرکه بهت بگم. همراه باش نکاتش. این ویدیو فقط باید کاغذ بذاری جلو، دونه دونه‌شو بنویسی، چون هر یه جزء به جزءش به کارت میاد. اول با هم یکم تحلیل بکنیم، ببینیم چی گفتم. من اول گفتم 5 تا علت رو همه رو اصلاح میکنه. ببین از نگاه منابع طب اسلام ایرانی سرکه کلا بیماریا 4 تا علت داره. یا از غلبه دمه، یا از غلبه صفراست، یا از غلبه بلغمه، یا از غلبه دمه. لحاظ خلطی 4 سبب داره بیماری ها. حالا جناب سرکه به وسیله اون ماهیت حرفه‌ای که خدای متعال درش قرار داده، حدت و اون رخوت دم رو میشکنه، حرارت و اون به قول معروف داغی صفرا رو هم پایین میاره. اصلا کسایی که حرارتشون بالاست دوست دارن ترشی بخورن، طعمهای ترش بخورن. از یه طرف دیگه لزوجت و چسبندگی بلغم رو هم قطع میکنه چون قاطعه. رسوبات سودایی رو هم به خاطر ماهیت اینکه غلبه سودا رسوب پذیره رو هم اونو هم تحلیل میبره، مثل این پنبه زنایی که دوشکای قدیمی رو پنبهشو میزدن باز میشد. یعنی از 4 سبب بیماری 4 تاش رو اصلاح و تعدیل میکنه. خیلی حرفه‌ایه. تقریبا ما نداریم توی داروهای گیاهی، مکملهای گیاهی، نمیدونم علف و عرقه ها، یا خیلی محدود و مختصر داریم توی این داروهای گیاهی و عطاری ها یه چیزی باشه که هر 4 خلط و سوء خلط رو تعدیل بکنه. خیلی مهمه. و حالا یه سبب دیگه که اینو حالا من داخل پرانتز اینجا بگم، این جناب سرکه یه بخشی از بخش انگوره که ما این بخش انگور رو توی ترمی به نام ترم داروهای اساسی تو دوره جامع سلامت به پژوهانمون میگیم. یعنی الان یه بخش جزئی از داروهای اساسی در طب و سلامت اسلامی ایرانی رو دارم خدمت شما میگم، پس جزء به جزشو حیف نکنی و بنویسیش، استفاده بکنی. یه بخش دیگه هم بیماری ها داره. بیماری ها یکی از اسباب و عللش موضوعات و موجودات ماورایی، متافیزیکی، اجنه و شیاطین هستن. بالا بری پایین بیای، اونا هم مخلوق خدا هستن و در کنار ما دارن زندگی میکنن. نحوه تعامل و به قول معروف ارتباط برقرار کردن ما در این دنیاست که میتونه اونا رو آسیبزا بکنه یا نه کمک کننده. یا بهتر بگم سطح و لول زندگی کردن ماست که اگه ما در سطح انسانی زندگی بکنیم، یعنی در حد انسانیت انسانیمون زندگی بکنیم، کاملا در لول بالا زندگی بکنیم، اونها موجوداتی هستن لول پایین، سطحشون پایینه. اگه من لولم بالا باشه، سطح زندگی و سبک زندگی بالا باشه، با مدار اسلام ایرانی باشه، با نگاه قرآنی و روایی باشه، اینا سطحشون پایینه، دستشون و زورشون به ما نمیرسه. اما اگر بر اثر سبک زندگی غلط اومدم هم مدار و هم لول اونها شدم، بله میتونن آسیب بهم بزنن. حالا یکی از اون خوراکی ها و اصلا مواد غذایی که همین که فقط تو خونه باشه کلی اثر داره، چه برسه به اینکه خورده بشه، میتونه ما رو سطحمون رو بکشه ببره بالا، همین سرکه است. در منابع روایی داریم برای مواجه نشدن یا آسیب ندیدن از این موجودات، همین که درب ظرف سرکه باز باشه و این بوی سرکه در محیط بپیچه. حالا نمیخواد خیلی زیاده، همین در حد اینکه درب ظرف سرکه باز باشه. این خودش مایه فراری دادن خبیث های این موجوداته، چون اینا خوبم دارن بدم دارن، خبیثاشون فرار بکنن. همونا هستن که به ما آسیب میزنن، خوباشون اتفاقا کمکمون هم میکنن. بعد حتی سر سفره خیلی تأکید داره در منابع روایمون که سرکه باشه، چون دقیقاً سفره جایی است به علت بو و عطر غذا
خبیثاشون میان و میخوان آسیب ایجاد بکنن و میخوان به حال تناول بکنن، چون اونها از بوی غذا ارتزاق میکنن و ما از خود غذا. لذا این هم سفره شدن و هم لقمه شدنش برای ما، اونا با ما، برای ما آسیب زاست. لذا وقتی سرکه سر یه سفره‌ای باشه این آسیب ها رو نداره، چون به شدت فراری میده. مگه اصلا داریم یه گیاهی اینقدر درجه یک محصول یکی از گیاهامون اینقدر درجه 1 باشه که هست؟ پس خواستم بهت اینجا مفصلا بگم که چقدر این حرفه‌ایه، چقدر کار از دستش برمیاد. حالا اگه بخوام به جزء وارد شم، برم مثلا بگم آقا اگر تو مشکلات از همین بالا شروع بکنیم، اگه تو مشکلات دهان و دندان، خونریزی دهان و دندان، التهاب لثه، حتی به یه جاهایی میتونم بگم درد دندون داری، یکی از بهترین ها سرکه است. فقط کافیه شما یه نصف لیوان آب، نصف لیوان سرکه و یکی دو تا قاشق نمک طبیعی رو که مفصلا اون ویدیوی نمک، چند تا ویدیو در مورد نمک صحبت کردم، حتما ببین و اون نمک طبیعی که بهت معرفی کردم رو کامل آشنا شو باهاش. حالا اونو با این سرکه و آب مخلوط بکنی، دهان شویه بکنی، تمام عفونت‌های دهان و دندان، حالا نیاز شاید داشته باشه چند مرحله، ولی روزی یک مرحله این کارو بکنی، عفونت‌های دهان و دندان، التهاب لثه، خونریزی‌های دهان و حتی آفت و مشکلات این تیپی دهان با اذن و عنایت الهی اصلاح میشه. بعضیا هستن میگن لوزه‌های بچه‌م یا لوزه‌های خودم ملتهب شده، ورم کرده، عفونت کرده، اونا رو چیکار کنیم؟ باز دوباره سرکه اینجا سر کله‌اش پیدا میشه، خیلی قویه. چطور؟ سرکه رو وقتی دوباره با همین ترکیب، همین آب و سرکه و نمک، حالا میتونی به این ترکیب عسل هم اضافه بکنی ها، یعنی اینم باز دستت بازه، چون هر ستای اینها ضد عفونی کننده های معرکه‌ای هستند. با همین ترکیب شما حالا دیگه دهانشویی نکن، حالا قرقره کن، یه لیوانشو آماده کن، آروم آروم بریز، قرقره کن. بعد خودت میبینی بعضا حتی مشاهده میشه که تکه های عفونی که داره از فضای دهان خارج میشه، علازهاری چی نیست، ولی وقتی قرقره میکنی عفونت های لوزه رو کاملا قطعه میکنه و تخلیه میکنه. اصلا سرکه تو منابع طبی سریع النفوذ معرفی شده و چون تند و تیزه به شدت و قدرت نفوذ میکنه، لذا میره میزنه عفونت هر جا که باشه، تکه تکه میکنه، قطعه میکنه و تخلیهش میکنه. پس این فضای دهان و دندان و گلو و حلق و حنجره رو فوق العاده عالی میتونه از این عفونت ها تخلیه بده. باز توی فضای گوارش هم سرکه کار میکنه. اصلا اگه توی به قول معروف مسیر گوارشی ما، مسیر عروق متصل به کبد ما سرکه نباشه، کارش لنگه. چرا بعضیا مبتلا به کبد چرب و التهابات و حتی توده ها و کیست های کبدی میشن؟ به خاطر اینکه سرکه نیست. چرا بعضیا دچار زخم معده میشن؟ به خاطر اینکه سرکه اصلا وارد دستگاه گوارششون نمیشه. چرا بعضیا دچار یبوست میشن؟ چون سرکه ورود نمیکنه. البته این یکی از دلایله، ولی یه دلیل بسیار مهمه. چرا بعضیا سنگ کیسه صفرا میگیرن و از درد به خودشون میپیچن و در نهایت هم مجبور میشن کیسه صفرا رو در بیارن؟ چون اصلا سرکه وارد بدنشون نمیشه. چرا بعضیا التهاب طحال و مشکلات طحال پیدا میکنن؟ چون دقیقاً سرکه واردش نمیشه. جالبه داخل پرانتز اینجا بگم، بنا به نص روایتی از امام صادق علیه السلام، خنده و شادمانی منشأش از طحاله. از بس طحالش فاسد شده، اصلا زندگیش هم براش بی‌معنا شده، هیچ خنده به لبش نمیاد، حس و حالی نداره. سرکه یکی از کارهایی که میتونه بکنه اینه که طحالت رو پاکسازی بکنه. بعد بریم پایینتر، از مجاری گوارشی عبور بکنیم، برسیم به مجاری و مسیرهای کلیه و مجاری ادراری. چرا سنگ کلیه؟ چرا انسدادات کلیه؟ چرا عفونت کلیه به وجود میاد؟ چون سرکه اونجاها نمیرسه، نیست که برسه. اصلا این تو غذاهاش از سرکه استفاده نمیکنه. سرکه گفتم سریع النفوذ، ضد عفونی کننده است. پس اگه وقتی تو غذاهای روزانه ما بالاخره یه جایی داشته باشه، همین در حد اینکه یه قاشق سرکه توی سوپ، توی خورشت، توی آشت، توی غذات بریزی، یا حداقل یه شربتی که سرکه توشه، مثل سکنجبین ها که فوق العاده است. سرکنجبین های متنوعی هم هست، به شرط اینکه سرکه درست حسابی باشه که آخر ویدیو یکی از نشونه های سرکه درست و سالم رو بهت خواهم گفت. سرکه درست حسابی باشه و عسل خوب باشه و حالا نعنا، کاسنی، عناب، به، سیب، حالا هر چیزی که باش سکنجبین درست میکنن هم
خوب باشه فوق العاده این میره کلیه‌هات رو پاکسازی میده، اصلا نمیذاره کلیه محل تجمع رسوبات بشه که بشه عفونت، بشه کیست، بشه سنگ، بشه رمل یا شنریزه به قول خودمون، یا حتی مجاری ادراری مثانه طرف وقتی سنگ میگیره. چرا؟ چون سرکه نمیرسه. از اینا عبور کنیم. چرا عروق قلبی طرف میگیرد؟ چون یه چیزی که پرنفوذ باشه، بشکنه، قطع بکنه هر چی که تو این مسیر بند آورده مسیر رو، یعنی جناب سرکه نیست، وارد بدنش نمیشه. وقتی سرکه تو سبد غذایی طرف جایگاهی نداره، روزی بالاخره یه دونه سکنجبینی، یه قاشق سرکه‌ای، خلاصه یه تیپی تو این مایه‌های ترفند و حقیقتی تو این فضاها وارد بدنش نمیشه، خب اصلا چیزی وارد نمیشه که بخواد بره این عروق قلبیش رو بازسازی بکنه و تخلیه بکنه از این رسوبات و سمومات. نتیجهش گرفتگی عروق قلبی میشه، یا حتی اون انسدادهایی که باعث میشه تنفس ریوی شخص، تنفس طرف مشکل پیدا بکنه. سرکه میاد میره میزنه بازش میکنه، یعنی اون رسوبات رو سرکه میزنه باز میکنه. اگر از جنسش از سودا باشه به راحتی بازش میکنه، از صفرا باشه، صفرای سوخته هم باشه، باز همین کارو میکنه. یا حتی عروق مغزی شخص چرا میگیره؟ خیلی‌ها فکر میکنن اگر سرکه بخورن دچار ضعف حافظه میشن، نمیدونم خنگ میشن، دور از جون این داستانا. نه، سرکه دیدید عجیب غریب فعالیت میکنه، عجیب غریب پرفایده است. بله، اگه خیلی سرد مزاجی، تو فصل سرده، حالا غذای سردم خوردی، هوا هم سرد شده، اینا دقیقاً بله میتونه برای تو باید با مدیریت مثلا سرکه رو همراه با عسل بخوری، سرکه رو مثلا با سیاه‌دونه بخوری، یه سری این تیپ کارها. ولی اینکه تو فکر بکنی که من بخوام مثلا سرکه رو کلا رها کنم به واسطه اینکه مبادا ضعف حافظه برام بیاره، این غلطه. اصلا اگر تو اهل سرکه طبیعی خوردن در سبد غذایی و لایف استایلت بودی، کار به ضعف حافظه و آلزایمر رو گرفتگی این تیپی نمیکشید. پس سرکه رو دریاب. باز از قلب و عروق و مغز و اعصاب بریم به سمت مفاصل. چرا آرتروزی به وجود میاد؟ چرا مچ پاها و خارپاشنه و نمیدونم این تیپ گرفتاری به وجود میاد؟ چرا سر فمور سیاه میشه و این گرفتاری به وجود میاد؟ چون یکی از دلایلش، همه اینهایی که میگم یکی از دلایلش عدم ورود سرکه به بدنه. سرکه به شدت مهمه، به شدت کار رو اندازه و اصلا رسوبات حالا معمولا سودایی که توی ناحیه مفاصل زانو تجمع پیدا میکنه، دقیقاً سرکه اگه باشه نمیذاره این اتفاق بیفته. یعنی تو اگه میبینی پدرت که 60 سالشه آرتروز گرفته، مادرت که 50 سالشه آرتروز گرفته و به تو هم گفتن تو هم مستعد این اتفاقی، خب از الان شروع کن سبد غذاییت رو سرکه توش قرار بده. خلاصه روزانه یه جوری سرکه رو وارد بدنت بکن. اثر عجیب غریبش رو انشالله تو دراز مدت خواهی دید. خیلی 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 مهم است برای اینکه ما به سلامت جسم و نفسمون اگر میخوایم کمک بکنیم، سرکه تو سبد غذاییمون باشه. حتما فوق العاده مهم که ترکیب معجزه آسای این سرکه با روغن زیتون اتفاقات عجیبی رو تو بدن میسازه که شاید براش ساعتها باید حرف زد. حداقل اتفاقش پاکسازی کننده جمیع اندامهای بدن و بالا برنده نفس انسان در مدار خداست. عجیب غریب این سرکه و روغن زیتون. ولی حالا علل حساب سرکه رو دریابید و ازش استفاده بکنید، تو سبد غذاییتون باشه. بهترین سرکه ها سرکه انگوریه. بهترین سرکه های انگوری هم سرکه انگور سیاهه که بهترین حالت اثرگذاری رو داره. و عرض شود خدمت شما که نشونه یه سرکه خوبم اینه که اصلا شفاف کاملا باز نباشه، اتفاقا باید کدر باشه و لرد داشته باشه، تهنشین داشته باشه، حتی انگار مثلا گل ته ظرف سرکه جمع شده باشه. یه همچین حالتی نشونه یکی از بهترین سرکه هاییه که اون وقت شما گرفتی و داری استفاده میکنی. ازش استفاده کن، لذتشو ببر، کیفشو ببر. حتما سعی بکنید توی این مسیری که دارید حرفای منو میشنوید سابسکرایب یادتون نره. خب این همه حرف میزنم، باید سابسکرایب بکنید که بقیه هم ببینن و خودتون هم بقیه ویدیوها رو ببینید. من کلی ویدیو دارم در این زمینه که میتونید ازش استفاده بکنید. اما اون چیزی که میخواستم برای درد نقرس بهتون بگم اینو بگم و بعدم اون تکنیک پاکسازی پوست رو عرض بکنم خدمت شما.
عرض کنم که برای اینکه درد نقرس، همین التهاب مفصل شست پا که اتفاق میفته دردناکم است، برای اینکه دردش بیفته و یه مسکن بسیار عالی باشه، ترکیبی از یه خمیر درست بکنید از آرد جو با سرکه و یه کمی هم این گوگرد سر کبریت، اینا رو با هم خمیر کنید در حدی که خمیر بشه و روی موضع نقرس بذارید، اثر عالیش رو ببینید. و یه تکنیک بسیار عالی برای پاکسازی پوست با سرکه. جناب سرکه اصلا خیلی نیازی نداره که روی پوست مالیده بشه. سرکه زمانی پوست تو رو پاکسازی میکنه که خورده بشه. همین که تو سبد غذایی تو روزانت سرکه قرار بگیره یعنی کار انجام شده، کار در اومده به قول معروف، و فوق‌العاده میتونه حال تو رو خوب بکنه، پوستت رو تنظیم میکنه. چون علت کدر شدن، چین و چروک افتادن، جوش زدن، نمیدونم دومل زدن روی پوست تو، یکی از این 4 علت، یا از دم یا از بلغم یا از سودا یا از صفرا. خب سرکه هر 4 تاشو تعدیل میکنه. به شرط مداومت بر مصرف سرکه خیلی فوق العاده عالی میتونید اصلاحش بکنید هر گیر و گرفتاری که تو ناحیه پوست هست. حالا اگه بخوام با یه تخفیف ویژه‌ای بهتون یه اسپری پوست بگم که بتونید کمکتون بکنه، میگم 10 جوز گلاب، 1 جوزم سرکه، اینا رو مخلوط بکنید، اسپری بکنید روی صورت، کمک میکنه. البته مدتش محدود باشه، نهایتا مثلا 20 روز باشه، بسته به البته آدم ها دارن، شدت و ضعف داره، بالا پایین داره. این استفادهش تحت نظر و اشراف یک طبیب و حکیم طب اسلامی ایرانی خیلی میتونه حالتون رو خوب بکنه و خیلی میتونه احوالات پوستتون رو ساماندهی بکنه. باز اینجا تاکید بکنم، من پیرامون موضوعات پوست و زیبایی و این لکه های پوستی که حالا الان همین ترکیب گلاب و سرکه میتونه کارشو راه بندازه، هم یه ویدیوی مفصلی صحبت کردم، حتما اونو ببین، و چند تا ویدیوهای مفصل این تیپی دارم، حتما اونا رو ببین. متشکرم، ارادتمندم. اگه ابهام و موضوع و سوال و چالشی براتون در مورد سرکه پیش اومد، خوشحال میشم کامنت بذارید، ببینم جواب میدم. ارادتمندم. یا علی مدد.